اداره بازسازی ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان یا سیگار در تازه‌ترین گزارش خود گفته است که بیش از $1 میلیارد کمک‌های آمریکا در افغانستان به طور سوال برانگیز مصرف شده است. جان سوبکو گفته است که در عیف و میل پولهای کمک شده به افغانستان به ویژه در سکتور امنیتی شماری از مقامهای امنیتی افغانستان و افسران آمریکایی دست داشتند. وی با تأکید بر این که این امر بر روند پیشرفت افغانستان و تأمین امنیت این کشور تأثیر منفی گذاشته است گفته است که از این میان نزدیک به $200 میلیون آن در امریکا از کسانی که در فساد دست داشتند حاصل شده است. سیگار در این گزارش در مورد تحقیقات در رابطه با دو عضو قوای خاص امریکا نیز سخن میگوید که در قراردادی ها $215,000 را به جیب زدند. به اساس این گزارش این افراد این مقدار پول را با حواله پوستی به خانواده های خود فرستادند. از کفش و کلاه و مرمی و امکانات موتر و روغنیات و حتی در خود ابزار و وسایل جنگی ما اینا فروخته میشن ولی مصرفش رد میشه. در همه اینا فساد وجود داره. کای بادآورده که در داخل افغانستان آمد، نصف از این مصرف شد، نصف دیگی از این پس رفت. حالا کجا رفته؟ حالا وقت از اون رفت رسیده که روشن شد و تمام قضایا جناب. اما حکومت در پیوند به گزارش اخیر بازرس ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان از تلاش های حکومت برای از میان برداشتن فساد در ارگان های امنیتی سخن گفته است. معاون سخنگوی ریاست جمهوری می گوید که حکومت گام هایی را برای مبارزه با فساد در ادارات امنیتی برداشته است. به زودی اصلاحات گسترده در وزارت امور داخله نیز به میان خواهد آمد.